انقدر آبگوره نگیر زن، انقدر ذکر مصیبت نکن. مامان چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ امروز نبودی که ببینی پدرت چطور توهین‌آمیز با عموت حرف میزنه؟ بابا چی کار کردی؟ چرا به عمو جون توهین کردی؟ این نظر اونه، داره شلوغش میکنه. من فقط دردمو با برادر اخلاق در میون گذاشتم که خانم ناراحت شد. اگه فقط دردتو در میون گذاشته بودی الان حال من این نبود. برادر بیچارم خدا میدونه الان چه حالیه. مگه من چی بهش گفتم زن؟ بهش نگفتی آقای همه چیز دان؟ خب که چی؟ همه چیز دانه دیگه. اختیار همه چیز ما رو داره. تاریخ عروسی دختر ما رو بدون هماهنگی با ما چید که الان آبرومون تو در و همسایه رفته. ببینیم مرد چقدر غرور داره که وقتی خواستگار عروسی رو ملغا کردن برادرت به زنش گفت به ما زنگ بزن خبر بده. آخه مگه ما چقدر بدبخت و دست پا چلفتیم؟ ببین چطوری حرف میزنه. مگه دروغ میگه؟ مگه برادر تو همه کارا دخالت نمیکنه؟ میکنه دیگه. تمام تصمیمای خاندان رو داره اون میگیره. بعد از جواب خواستگارا ما نباید ناراحت بشیم؟ تو بگو دخترم. اما بابا همو بزرگتر از شماست، تو خودتونم میدونین دوستتون داره، برای همه ما ارزش قائله. اگه وسیم جواب رد داده چرا تقصیر رو میندازین گردن عمو جان؟ مگه نمیبینی همش تقصیر اون آقاست؟ چرا بعد از فراهم کردن این همه مقدمات زدن زیرش؟ اگه وسیم میخواست بره میتونست بعد از عروسی پاشه بره. ما عروسی رو مینداختیم عقب. بابا خواهش میکنم آروم باش، الان خیلی عصبانی، اما بعدن که به این جریان نگاه کنید متوجه میشید که شما اشتباه میکردید. خودتون بعدش میرید معذرت خواهی میکنید. معذرت؟ عمران حتی دلم نمیخواد چشمم به چشم اون مرتیکه مغرور بیفته. میبینی پشت سر برادرم چطوری داره حرف میزنه؟ مامان تو رو خدا گریه نکن. خودت که میدونی عصبانیت بابا کاملا موقتیه. مطمئنم خودش خیلی زود متوجه میشه اشتباه کرده. نگران نباش، ارزش نداره عزیزم. لطفاً گریه نکن مامان. سعید پدرت سردرد خیلی بدی گرفته. به خاطر تصمیم وسیمه؟ نه اون مسئله براش حل شد، اما پس مشکل چیه؟ راستش برادرم جد امروز اومده بود اینجا، خیلی عصبانی بود. توی حرفاش به پدرت گفت که دیگه نباید تو مشکلات خانوادگی اونا دخالت کنه. عمو اینو گفت؟ منظورش این بود که این اتفاق کلاً تقصیر پدرته. خیلی هم بابت حرفاش عذرخواهی کرد، اما نمیدونم چه شده بود، همینجوری پشت هم هرچی از دهنش در اومد گفت و بعدش هم بلند شد رفت. این منصفانه نیست. بعدش هم که رفت حال پدرت خراب شد. حالشو که دیدم ترسیدم که خدایی نکرده بلایی سرش بیاد. اون وقت من چه خاکی تو سرم بریزم. نگران نباشید، اتفاقی نمیافته. امیدوارم.